كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. بسم الله الرحمن الرحیم. خرم آن روز که از این منزل ویران بروم، راحت جان طلبم و از پی جانان بروم. با عرض سلام خدمت همه شما بینندگان عزیز و ارجمند، همچنان با شما هستیم با سفر آخرت، بررسی سفری که تمام ما انسان ها یقین داریم که این سفر را خواهیم رفت. اما جای تعجب اینجاست که با وجود یقین به این سفر شاید تنها سفری است که کمتر توجه داریم برای آمادگی به اون. آیا در لحظه آغاز سفر از جمله کسانی خواهیم بود که مشتاقانه بار سفرمون را از قبل آماده کردیم و داریم در این مسیر قدم میگذاریم و سوار میشیم بر مرکب مرگ و خارج میشیم از این غمکده و از این دنیایی که هی ما رو آزار و اذیت میداد و زندانی بود برای ما یا خدایی نکرده. غافلیم از این سفر و ناراحتیم و میترسیم و از این میترسیم که نمیدونیم کجا داریم میریم و از این میترسیم که از دنیایی که داشتیم و با اون شاد بودیم و از اون لذت میبردیم این از بین بره و بعد از اون دیگه این نعمت‌ها رو نداشته باشیم. در برنامه گذشته بعضی از آیاتی رو که در قرآن کریم در این مورد بود به همراه کارشناس محترم برنامه جناب مولانا مجیب الرحمن انصاری عزیز مرور کردیم و در این برنامه انشاءالله موضوع رو ادامه خواهیم داد با حضور جناب مولانا. خیلی مقدم عرض می‌کنم جناب مولانا و صحبت ابتدایی شما با بینندگان عزیز رو بشنویم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى في القرآن العظيم فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العظیم. خدمت همه بینندگان عزیز و گرامی عرض و ادب و سلام. یک بار دیگر شما را به برنامه سفر آخرت خوش آمدید میگیم. الله سبحانه و تعالی این برنامه را سبب بیداری همه ما و شما بگرداند. آمین. جناب مولانا در برنامه گذشته درباره آیاتی از کلام الله مجید سخن گفتید و بعضی از آیات رو اشاره کردید که در این باب ذکر شده. در کلام رسول الله صلی الله علیه و سلم اگر نگاه بیاندازیم درباره مرگ و درباره این سفر مهم و سرنوشت ساز، چه روایت هایی به ما کمک خواهد کرد تا بهتر آشنا بشیم برای این سفر؟ خود واژه موت طوری که در آیات قرآن عظیم و شان دیدیم که آمد و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم هم در احادیث زیادی ما متوجه می سازند که مرگ هست. در احادیث صحیحه و در احادیث کثیره که چند حدیث اشاره میکنیم ارتباط به این که رسول الله صلی الله علیه و سلم ارتباط به این که موت هست، مرگ هست و به سراغ انسان ها می آید. حدیث
ابی امامه هست که روایت میکنن و میفرمایند که قال رسول الله صلی الله علیه و سلم من قرأ آیت الکرسی، کسی که بخواند آیت الکرسی را که معروفه الله لا اله الا هو الحی القیوم 255 بقره در ابتدای جزء سوم که دوستایی که اگر حفظ ندارن حفظ بکنن، کسی که این آیه را بخوانه و قل هو الله احد سوره اخلاص را بخوانه، چی وقت بخوانه؟ دوباره کل صلات مکتوبه، بعد از هر نماز فرض. وقتی که این را خواند میفرمایند لم یمنعه، هیچ چیزی مانع این شخص نمیشه من دخول الجنه، از داخل شدن به بهشت، الا الموت، مگر مرگ. یعنی از این حدیث هم دانسته شد که اگر هر قدر خوشبخت باشی، اگر هر قدر بالاخره جایگاه، قرب، مقام، منزلت پیدا کنی، باز هم دروازه‌ای که تو وارد بهشت میگردانه چیه؟ مرگ دیواره در بسته است. این را باز میکنیم داخل قبر و حشر و بهشت و بالاخره به یک دنیای دیگری داخل میشیم. الا الموت. برای کسانی که این آیت الکرسی رو بعد از هر نماز میخوانن و سوره اخلاص رو میخوانن، فقط بین اینها و بهش یک فاصله به نام مرگ و جلو مانانا انگار که اینها این انسان‌های خوشنصیب لحظه شماری میکنن که کی این در باز بشه. اصل شما ببینیم که گفته شده که آیت الکرسی و سوره اخلاص، چرا این دو انتخاب شده؟ به خاطر چی؟ چون آیت الکرسی و سوره اخلاص اینها آیاتیه که بحث توحید پروردگارانه، یعنی ای امتیاز و ای جایزه برای موحدین، برای اشخاصی که این آیت الکرسی رو وقتی که میخوانن با تفکر و با تدبر عمل میکنن. الله لا اله الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم. خدایی که دارای این وصفه که ذاتیه که غیر از او دیگه چنین ذاتی نیه، حیه یعنی زنده، قیوم پابرجایه و ذاتیه که خواب نمیشه، حتی لا تأخذ سینتون، پینکی هم نمیره، چرت هم نمیزنه، یک چرت هم که لحظه بالاخره به اصطلاح فروح بره نمیره. این انسان وقتی که با چنین ذاتی آشنا میشه، با چنین ذاتی، نیم شب با خدا ارتباط بگیر، نیم روز ارتباط بگیر، بالاخره هر جا که هستی ارتباط بگیر، هر جا که هستی. واقعا عجیب دوستیه و این دوستی که برای از این ادامه آیت الکرسی میه ولا یعود حفظهما. حفظ چی؟ وسع کرسیه السماوات والارض ولا یعود حفظهما. شما ببینیم که کرسیه السماوات، کرسی کجایه؟ عرشه. زمین و آسمان کجایه؟ زیر عرشه. اللهی که حفظ زمین و آسمان و عرش و فرش و کرسی و اینا، حفظ از اینا ولا یعودو، الله رو خسته نمیکنه. ای بنده تو خواهش کوچک و اندکی که داری از الله خواهش رو بکنید، الله خسته میشه؟ به اینه که وقتی به این درجه توحید، به این درجه عشق، صفا، محبت، دوستی و الله سبحانه و تعالی که پیدا بشه، یک دروازه میمونه بین ازی و بین بهشت، که هم مرگه. که الله سبحانه و تعالی
مار موحد واقعی و برکت سوره اخلاص با ما اخلاص کامل برای همه امت اسلامی اخلاص کامل عنایت بفرمایه. به اینه که سوره اخلاص انتخاب میشه. چرا سوره اخلاصه؟ شما ببینیم شیطان قسم یاد کرد همه رو گمراه میکنه. اگه چی شیخه، چی ملایه، چی مولانایه، چی عربه، چی عجمه، هیچ کس خلاصه در مقابل هیچ کس گفت من شکست نمیخورم، ولی میگه یا الله در مقابل یک گروه من شکست خوردم و شکست میخورم ولا اغوینهم، میگه اجمعین الا عبادک منهم المخلصین. مگر میگه توان ما به مخلصین نمیرسه. مخلصین کیاین؟ اینهایی که این سوره اخلاص رو به اخلاص میخوانن، فقط به خاطر خدا خالص الله سبحانه قل هو الله احد. الله احده، میگه الله الصمد، الله بی نیازه. ما اگر نماز میخوانیم، روزه میگیریم، زکات میدیم، حج میدیم، اینا موضوعات نیست که ما بر خدا منت بگذاریم ای الله ما تو رو سجده کردیم، ای الله ما نماز خوندیم، ای الله بالاخره سرمایه ما در راه تو دادیم. خب از کجا آوردی سرمایه دادی؟ اگر قوتی داشتی سر به سجده گذاشتی، این قوت و این نیرو و این انرژی از کجا آوردی؟ پس الله بی نیازه، مانیم که نیاز داریم. الله غنیه، مانیم که فقیریم. الله قویه، مانیم که ضعیفیم. و همیشه به اون باید مراجعه کنیم در همه خواسته. به هر حال ما محتاج پروردگاریم، به هر حال. تمام انسان. یک چیز جناب استاد سلیمانی صاحب، ما و شما در جای نشستیم که اطراف ما برقه، لامپا روشنه، کامری که این تصویر برمیداره، میکی که صدار میگیره، همه اینها لامپ و میک و خلاصه دوربین و همه اینها ارتباط به برق داره. همه اینها مجردی که ارتباط برق قطع بشه، میکم خاموش میشه، تصویرم خاموش میشه، صدام قطع میشه، همه به مجردی که توجه پروردگار عالم از طرف ما قطع بشه، که خدا نکنه تمام نه انسان، تمام کائنات به هم میریزه. توجه الله سبحانه و تعالی، این ذاتی که ولا يؤود، ذاتی که الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تأخذ سینة ولا نوم، که یک لحظه فرو هم نمیره، پینکی هم نمیره و خواب هم نمیره. توجه الله سبحانه و تعالی بر همه چیز هست. غیر از ذات اقدس الهی به دیگه کسی ای صفت نمیزیبه، ای سجده نمیزیبه. پس ما محتاج پروردگاریم. یک نفر دستش از کار میفته، تمام دنیا رو میگرده، انگشت در به حرکت در آورده نمیتونه. الله سبحانه و تعالی بریو گفته بمان. بحث ما شما بحث مرگه. با مجردی که الله سبحانه و تعالی میگه روح از بدن خارج شو، تمام قدرتمندان دنیا، تمام شاهان دنیا، تمام سرمایه دنیا بیایه، نمیتونه که این میت رو به حرکت در بیاره و او چشم خور باز بکنه، ببینه و او حرف بزنه، او عقلی که دیروز داشت و امروز افتاده. پس به این واسطه سوره اخلاص انتخاب شده که ای انسان به نماز، به روزه، به زکات، به حج، همه اینها شعائریه که لله باید باشه و اخلاص در از او باشه. انسان مخلص فقط منتظر مرگ و انسان مخلص چی میخواه؟ دروازه باز بشه. این دروازه فقط باز شد وارد بهشت میشه. در حدیث دیگر از
ابن عباس رضی الله عنهما روایت که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودن اغتنم خمسه قبل 50. حدیثی که همیشه بارها و بارها گفته شده، بینندگان عزیز شنیدن که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودن شما 5 چیز را غنیمت بشمارید قبل از 5 چیز. این 5 چیز چیست؟ این 5 چیز چیه؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمایند قدر جوانی بدانید پیش از این که پیر میشید، چون وقتی پیر شدید دیگه جوانی بر نمیگرده. قدر او بدان. این جوان که امروز این جوش و خروش جوانی که داره باید که در راه الله سبحانه و تعالی در راه عبادت باید مصرف بکنه و خرج بکنه. جوانه، عبادت در جوانی، طاعت در جوانی، سجده در جوانی، همه اینها شما ببینیم الله سبحانه و تعالی پیامبر ابراهیم علیه السلام، پیامبر خور، خلیل خور، وقتی که در قرآن وصف میکنه و وصف او که بیان میشه و در مقابل بتها وقتی ابراهیم علیه السلام استاده میشه قالوا فتى یذکرهم یقال له ابراهیم. ابراهیم یک جوان بود، جوانه که خلاصه حرکت داره، تلاش داره، نیرو داره. تعریف اصحاب کهف وقتی میشه انهم فتیه آمنوا بربهم و زدناهم هدی. اینها جوانانی بودن که در مقابل ظلم، در مقابل طاغوت استادگی کردن. پس این اولینه که قدر جوانی بدان. دوم رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم میفرمایند و صحتک قبل سقمک. صحتمندی پیش از اینکه مریضی و بیماری عاید حال تو میشه انسان. صحتمندیه که نماز درست و صحیح خوانده میشه، صحتمندیه که روزه گرفته میشه، صحتمندیه که یکی از شرایط حجه که در کنار دیگه شروط و اینها. خلاصه صحتمندیه که انسان میره کار میکنه، معامله میکنه، تجارت میکنه، سرمایه رو به دست میاره، زکات میپردازه. صحتمندیه که انسان قدر از این باید بدانه قبل از این که مریضی و قبل از اینکه از دست بده. اینها سرمایه هایی که متاسفانه که خیلی از انسان این سرمایه ها رو فراموش کردن. جوانی بزرگترین سرمایه، صحتمندی بزرگترین سرمایه. ادامه می فرماین و غناک قبل فقرک. اگر امروز سرمایه داری قدر از این بدان، ارزش این رو بدان پیش از این که فقر به سراغ تو بیای. وقتی که سرمایه داری متوجه باش که دست فقرا رو بگیری، دستان به وسیله این سرمایه خلاصه بهشت به دست بیاری و جریان موتی که و سفر آخرتی که پیش رو داری به وسیله این سرمایه او سنگولاخار هموار بکنی. و بعداً میفرماین و فراغک قبل شغلک. فرصت داری پیش از این که مشغول بشی. اگرچه بعضی از بزرگان این فراغت دنیا رو هم گرفتن که متوجه باش که امروز فرصت داری، شاید فردا بیشتر مشغول بشی و بالاخره از این فرصت امروز استفاده بکن. اما بعضی از علما و محدثین اشاره میکنن به این که امروز فرصت داری پیش از این که مشغول بشی به جریانهای آخرت. این غنیمت بدان. امروز فرصت داری. وقتی ملک الموت به بالین تو نشست دیگه به صحرای محشر، در قبر، در حشر دیگه این فرصت به تو داده نمیشه. چون انسان کافر آیات خوندیم میگه رب ارجعون لعلی اعمل صالحا فيما تركت. دیگه برگشتی نیه. پس از این فراغتی که داری رسول الله صلی الله علیه و سلم میگن استفاده بکن پیش از این که مشغول بشی. توجیهات بسیاری از مفسرین محدثین در اینه که انسانی که مجرده، هنوز گرفتاری با فامیل و با اهل و با عیال و با اولاد و اینها نشده، بیشتر به عبادت الله سبحانه و تعالی بپردازه، بیشتر به زهد و به تقوا و به اینها. وقتی که مشغول میشه
میتونه که مشغولیت خود را هم به سمت و سوی سوق بده که همه عبادت باشه، همه عبادت و اینها. محل شاهد اخیر اینه، بحث ما و شما سفر آخرت. رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمایند و حیاتک قبل موتک، حیات را غنیمت بشمار پیش از این که مرگ به سراغ تو بیاید، قبل از این که مرگ به سراغ بیاید. این حیات خیلی ارزش داره. الله سبحانه و تعالی بهشت هم ساخته، جهنم هم ساخته. الله نه به بهشت نیازی داره نه به جهنم. این خود انسانه که خور وارد بهشت میکنه یا وارد جهنم. خود انسانه که داخل قبر بری از او راحت میشه یا زحمت میشه که بعداً اشاره میشه. پس در این حدیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم ما رو متوجه ساختن که ای انسان اغتنم خمسا قبل خمسین. موضوع اخیر اینه که این حیاتی که تو داری، این زندگی تو داری، این گشت و گذاری که داری، خلاصه حیات این غنیمت به شمار پیش از این که مرگ به سراغ تو می آید. احادیث زیادی در این باره داریم که اگر وقت و فرصت هست که اشاره کنیم. یک حدیث دیگه هم شاید امکانش باشه که یک حدیث دیگه هم بگه شده. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در حدیث دیگری که واقعا خیلی تکان دهنده هست، جریان مرگ و جریان موت، که ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها بیان میکنن لحظاتی که رسول معظم اسلام از دنیا میرفتن. میفرمایند ان رسول الله صلی الله علیه و سلم کان بین یدیه، پیش روی پیامبر صلی الله علیه و سلم یک ظرف آبی بود و رسول الله صلی الله علیه و سلم در لحظاتی که میخواستن از دنیا برن فجعل یدیه فی الماء فیمسح بهما وجهه. رسول الله صلی الله علیه و سلم دست با ظرف آب میکردن و روح مبارک میکشیدن و در آن لحظه چی میگفتن؟ رسول معظم اسلام میفرمودن لا اله الا الله، لا اله الا الله، ان للموت لسکرات. میفرمودن نیست هیچ معبودی غیر از ذات اقدس الهی و برای موت سکراته، سختی های لحظاتیه که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و بعدا ثم نصب يده فجعل يقول الى رفیق الاعلى، الى رفیق الاعلى. دست خور اشاره میکردن که به طرف رفیق اعلی. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با اون عظمت، با اون بزرگی، با اون همه جا مقام و منزلت، باز هم میگم ان للموت لسکرات، برای موت سکراتی. ولی ما انسان‌های امروزی چی مطمئن کرده؟ ما انسان‌های امروزی چی اینقدر اطمینان بخشیده که هر طرف میریم، هر طرف میگردیم، بالاخره ولی لحظه شاید به این فکری که ان للموت سکراتون نیفتاده باشیم. ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها میفرمایند که بعد از آن لحظات هر کسر و هر انسانی که من در حالت نعس و یا قبض روح می دیدم برای من خیلی سهل و آسان بود. الله سبحانه و تعالی به
او عظمت و بزرگی که داره، این سکرات موت بر ما و شما و بر همه بینندگان آسان بگردانه. آمین. واقعا جناب مولانا موجه که شما اشاره فرمودید وقتی که برای رسول صلی الله علیه و سلم این گونه فرمودن جای تأمل داره برای همه ما که آمادگی بگیریم نسبت به این موضوع و همونجوری که جناب مولانا فرمودن بینندگان عزیز واقعا جای تأمل داره، جا داره که من و شما بیننده بشینیم و فکر بکنیم که بالاخره در یکی از همین شبها یا در یکی از همین روزها، این شب یا این روز آخرین شب یا آخرین روز زندگی ما خواهد بود. چه ضمانتی وجود داره که فردا آخرین روز حیات من و شما نباشه یا فردا شب یا همین لحظه‌ای که الان داریم در اون به سر میبریم این لحظه تا 24 ساعت آینده ادامه داشته باشه. اگر من و شما وقتی که به مرگ فکر میکنیم، اگر الان به ما بگن فردا آخرین روز عمر توه، چیکار میکنیم؟ شاید فردا آخرین روز عمر من و شما باشه و شاید فردا شب آخرین شب عمر من و تو و شاید همین لحظه آخرین لحظاتی که ما داریم میگذرونیم. یک کمی راجع به این مسئله فکر بکنیم و بالاخره اون لحظه میرسه. بگان مرگی که از آن میگریزید شما رو در خواهد یافت. و جا داره که قبل از اینکه غافلگیر بشیم فکر بکنیم، آماده اون باشیم. جناب مولانا صحبت آخر شما رو در این برنامه میشنم. صحبت اخیر برای خود و برای بینندگان عزیز ایر میگم که بین جامعه عرف و عادت اینه که میگن دنیا 2 روزه. دنیا 2 روز نیست، دنیا 1 ثانیه. 1 ثانیه. این که گفته شده فاذا جاء اجلهم لا یستأخرون ساعه، منظور ساعت 60 دقیقی نیست، بلکه 1 لحظه است. 1 لحظه. اگر انسان از 1 لحظه عمر خود درست و صحیح استفاده کرد، با این سفر آخرت با همه پیروزی، سرفرازی و سربلندی وارد میشه. اگر 1 لحظه غفلت کرد که همان لحظه غفلت اگر قبض روح شد، حالت خطیر و خطرناک داره. الله سبحانه و تعالی لحظات اخیر عمر ما به خیر و به خوبی و به رضایت الله سبحانه و تعالی خاتمه بدهد. خیلی ممنونم جناب مولانا. یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. ای کسانی که ایمان آورده اید از الله بترسید، آنگونه‌ای که شایسته ذات اوست، و نمیرید مگر آن که با اسلام از دنیا برید. ما هیچ کدوم نمیدونیم که چه موقع از دنیا بریم و هیچ کدوم خبر نداریم که چه لحظه مرگ ماست. منظور این آیه اینه که چون نمیدونید کی از دنیا میرید و چون نمیدونید که کی مرگ به سراغ شما میرسه، پس هر لحظه و هر وقت به فکر مرگ باشید و به یاد مرگ باشید و با این تفکر باشید که اون لحظه شاید آخرین لحظه عمر شماست، اون نماز شاید آخرین نماز عمر شماست و اون ساعت شاید آخرین ساعت زندگی شما در دنیا. پس همیشه به هوش باشید تا با اسلام از دنیا برید. ولا تموتن الا و انتم مسلمون. سعی کنید همیشه به یاد مرگ باشید تا در لحظه مرگتون دست پر برید و امیدون که مرگ دری باشه بین ما و بهشت برین. امیدون که مرگ آخرین غم دنیای ما باشه و آخرین مصیبت دنیای ما باشه و با مرگ آزاد بشیم از غمهای دنیا و به جنت الفردوس برسیم. همه شما عزیزان رو به الله متعال می سپارم. الله یار و نگهدارش.